قوی ترین شخصیت انیمه کیه؟ بریم جواب بدیم این سوال. بچه من خیلی اینا رو نمیشناسم، ولی حالا ببینیم کیا. اتک آن تایتان، ارن، بعد دمون سیلر شخصیت یورچی، اینو نمیشناسم. اونایی که نمیشناسم میگم. گایتاما ساکاتا بود اسمش، اشتباه نکنم. ماهیرو آکادمیا، تامورا، گوجو خدای قدرتش خیلی بالاه، واقعا قویه. وید، مجیگان پیس، گول اسمش رو نمیدونم. و اینجا رو واقعا نمیشناسم، اینا رو فکر نمیدونم مال کدوم انیمه اینا ندیدم، یعنی انیمهشون راستش رو بگم. زئوس مال رکورد آف وان پانچ من یه شخصیت قویه، فکر کنم از ناروتو میگن قوی تره، حالا نمیدونم تو این سایت کی قوی تره.